3 август سال 2024 تخمین ساعت 2:30 دقیقه راننده автомашин تمغه اوپل استرا میرزویف سعید معروف سال 1959 ساکن شهر کولوب هنگام حرکت از سمت شهر باختر به سمت نویه واسه در حدود جماعت دیوت وایسوف آسوده دوره واسطه نقلیات نبرآمده به سمت مقابل را برآمده به автомашин برکش تمغه زیل تحت دوره قربانوف بوزورالی سال 1990 ساکن جماعت دیوت وایسوف نویه واسه برخورده است. در نتیجه راننده автомашин تمغه اوپل استرا میرزویف جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. 3 آگوست سال 2024 تخمین ساعت 12:30 دقیقه راننده автомашин تمغه اوپل استرا رایموف مرادعلی سال 1966 ساکن نویه فرخار هنگام حرکت از سمت نویه واسه به سمت نویه دنقره در حدود جماعت دیوت گلستان نویه واسه آسوده دوره واسطه نقلیات نبرآمده به سمت مقابل رو برآمده автомашин را چپ کرده است. در نتیجه خود راننده رایموف و مسافرش روزقوف نصرالله سال 1968 ساکن نویه دنقره در جای حادثه به هلاکت رسیدند. مسافر دیگر автомашин مذکور اسماعیل و توزگل سال 1974 ساکن نویه دنقره جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده است. 3 آگوست سال 2024 تخمین ساعت 18:30 دقیقه راننده автомашин تمغه اوپل وکترا روزدین زاده اصلیدین سال 2001 ساکن شهر اسفره هنگام حرکت در راه ماشینگرد خوجند اسفره در حدود جماعت دیوت زمرت شهر اسفره آسوده دوره واسطه نقلیات نبرآمده به سمت مقابل رو برآمده به автомашin برکش تمغه مرسدس بنز تحت دوره احمدوف محمود جان سال 1970 ساکن شهر خوجند برخورده است. در نتیجه راننده автомашин اوپل وکترا روزدین زاده جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده است. مسافر автомашин مذکور نوبالغ بولتابویف رفزت الله سال 2014 ساکن شهر اسفره جراحت‌های وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. 4 آگوست سال 2024 تخمین ساعت 13:10 دقیقه راننده автомашin تمغه لیاپ موتور روزیف اهلدین سال 1997 ساکن شهر دوشنبه هنگام حرکت در راه ماشینگرد وعدت دوشنبه در حدود شهر گنجاباد جماعت دیوت گلستان نویه رودکی آسوده دوره واسطه نقلیات نبرآمده پیادهگرد خرسول قادروف بوی محمد سال 2012 ساکن نویه مذکور را پخش نموده است. در نتیجه پیادهگرد خرسول قادروف جراحت‌های وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. از روی این حادثه ها تحقیقات ادامه دارد. به شعبه وزارت کارهای داخله در نویه اسماعیل سامانی عریضه مرد 41 ساله ساکن شهر دوشنبه وارد گردیده است که 30 اپریل سال 2024 مرد 64 ساله ساکن شهر ترسانزاده و پسرش مرد 31 ساله ساکن شهر بوستان با راه فریب به باوریش در آمده از او 2 ماشین تمغه مرسدس بنز را به مبلغ 660,000 سومون نرخ‌گذاری کرده گرفته وعده دادند که این ماشین ها را در مدت 2 ماه فروخته مبلغشان را برمیگردانند، ولی ماشین ها را فروخته مبلغ به دست آوردهشان را به منفعت شخصیشان صرف نمودند. از روی این حادثه و تفتیشات ادامه دارد.